جلال جلال نه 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 نرس جلال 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 نه خدایا یگون کس هست؟ یگون کس هست؟ یگون کس هست؟ باید تفتیش کنم. جلالکه؟ جناب یگید، کسب‌های هر دویمان نیز لحظه‌های مشکل دارد، حتی بسیار مشکل. راستی گپ رو گویم، زنتان نازن خانم حالا تنها با واسطه تجهیزات زنده است. با فکرم والدان اون کس در آلمانند. شما مرا میشنوید؟ درباره صدمه با آنها خبر داده اید؟ جناب یگید، اصلا چه خیلی به شما گویم، شما رو امیدوار کرده نمیتوانم. در این حال همچون شخصی نزدیکی بیمار شما باید به یک قراری بیایید. کدام قرار؟ وصلک رو باید جدا کنیم. از وصلک خاموش کردن؟ یعنی از من کشتن زنم رو طلب دارید؟ گوش کنید، حالتتان رو میفهمم. نه نمیفهمید. آخر با قراری دادتان همسرتان رو نمیکشید. خیر، از من چی میخواهید؟ اولین بار به این بیمارخانه آمدنم را خوب به یاد دارم. مثل دیروز بود. نازان ناگهان بیهوش شد. ما را شما پیشواز گرفته بودید، اما بعد فرزنددار شدیم. حالا اما حالا حیات بسیار بیرحم است. زیجان خانم،
اما از من وصلک مسلک کشیدن را نطلبید، زیرا همسرم اچوگ نیست. میفهمم. فهمیدن نمیتوانید. یگید کودک نسل ماست. هنر نگاه بین میکن. خوب؟ سردارم، دکتر همین توصیه را نوشته بود برای بچه همان خوراک مخصوص. ناسا همین را گرفتنی بود. فهمیدم یگید. هنر با اون مشغول می شود. لطفاً از خط بیرون ایستید. کنی مرحمت. مگر شما همین خیل نمیخواستید؟ محترم مخبر پلیس و عدلیه رعنا خانم، وقتی کار وظیفه دار در خانه زن و شوهر حالا باشد عقیب‌تر لطفاً. مایلش سرکمیسر، اقلا درباره واقعه معلومات دهید. افسوس میخورم به این وظیفه دار نشدم. میگویند این جنایت را جلال نام یک کارمند بی‌خطری صادر کرده است. شما بهترش رفته غیبت و بافته های مجله ها را نویسید. ما اینجا با کارهای جدی مشغولیم. اما این کاری من است. این تنها یک خودپسندی است. خیل دخترم. پدر در درون زنی را کشتند و شما نیز از این باخبرید. پس چرا اینقدر بی‌پروایانه رفتار میکنید؟ دخترم کسب من همین. با هر جسد دیدگیم دلم بیخود میشود. کارم را چخیل میکنم. کسب من هم وابسته به همین کار هاست. اما غیر از این من باز انسانم. زیگ مشو دخترم. حیات ما را به یک جنگلی بیکنار پرتافته است. قاعده همین است. بعضی ها عقیب گردی کرده میمیرند، دیگری جنگیده زندگی را دوام میدهند. پرزور شو، عقلت را به کار بر و حیات را ادامه ده. تکرار میکنم به گپی من گوش ده دختر جانم. ما حیوانهای وحشی نیستیم کو. اما در طبیعت قانونهای جنگل به کار می آید. ما انسانیم. اینجا باشد جنگل نه آبادی است. سلام. مرحمت فرمایید. ببخشید یک چیز رو پرسم. یعنی احتمالیت نجات یابی ندارد. همین خیلی؟ اکا گوش کنید، شاید حالا وقتش نباشد. با مفید نکاحمان را هفته آینده در خانه کردن میخواهیم. با انگام گپ زدم. شما رو نیز ناراحت نمی کنیم انشاءالله. میدونید که مفید میخواد که توی در طرابزان گذرد. خواهرکم از لانه‌اش میپرد. این طور نگوید اکا جان. مفید در طرابزان مسئله خانه و کارش را حل کرد؟ بله اکا جان. از سبب خانه دار شویم کاری من هم در اونجا می شود. این هفته آخرینم در اینجا. جلال برسیبین. عجیب واقعه. پیشتر پلیس هم حتی کمیسر. نفقه خوری معیوف. عجب و چرا؟ انا راپورت. عصبانیتی زیاد، بدجهلی، بنابراین خودداری کردن نتوانستند. واه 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 جلال کمیسر. عصبانیت زیاد ها؟ بله مبیو.
همین خوراک کودکانه دکتر فرموده رو گرفته به خانه ما رو. برای کودکی یکی حالت روحیش خوب نیست. حاضر با کودکو با این کارها مشغول شده نمیتواند. همکار شدم پس دستگیری نماییم. همخیل نه؟ خوب شده است. ایستا یک لحظه. این رو هم گیر و تو تانیس روزی رخصت حل کرده بیا. خوب؟ حلیم خانم این مکتوب شما. تشکر زیاد. نمی ارزد. درموش. در داخلش هست؟ نمیبینیم اگر در درونش هست؟ در بین حسیبو. نگورز! ابلهی به ناموس! ایست در جایت به ناموس! کلیدت کلید ماشینت کجاست؟ کلید در جایش تو چی کار میکنی ای خدا زده؟ چی کار میکنی؟ ایست! یاری تاگیل رو دعوت کنید! از پسی همین تاکسی التماس برای ماشینت رو نمیگیرم تستر مایلش فقط ضرر نرسونی. گاز رو زد کنید التماس حاضر فقط ضرر نرسونی. به ناموس رو بینید تستر چی بلا یا خدا این چیگه مسابقه دارن چی؟ زودتر رفتن نمیتوانید ایستا ترمز رو زیر کن پرواز ماشین دستر الو 155 زودتر فرا تیز دستر دستانت رو بردار
رسان بیگناه را تگی چشم کردی هر روز سیاهی بدبخت اونها را زهرآلود کردن میخواستی به ناموس و از آسان گریختن میخواستی اینکش برای افتخار جنایتکار باید جزایش را بیند پلیس خیزه جایت دستانت را بردار با ماشین تکیه کن مان دستانت را مان پایها 45 مرکز در کوچه جوان هلمغلی زخمداری است تمام رفیق کمیسر بله یگید گوندوزالپ از خدمت تخفیت داشت اجالوب را دستگیر کردم امر کنید رفیق کمیسر یاری تجلی را انتظاری زدوخارم را گیرم سلاحم را با من کمی اجازت بچه ها برای کارهای رسمی بدتر وا میخوریم خب شما خواطر نشوید در راز رفیق کمیسر خب ما در کوچه چیوان خیمی اغلو یاری تجلی را دعوت کردیم عذر میخواهم خانم سرکمیسر یگید ناعلاج بودم وقتی فهماندنی نیز نبود امین آدمی در زمین خوابیده در نزد مکتب نشه جلابی میکرد چی؟ نشه جلاب؟ چی خیل؟ سندیجت را برار چی شده است؟ به این نگرید کوکنار، چکیده، کناور هندی، خشیش یا چیگرک نیز مینامند ما بیشتر به نام دیگری مشهور است بنگ ای خدا جونه پسرتان چند سال است؟ 14 یاری تجلی می آید؟ در راز رفیق کمیسر باری دیگر از این سنگش ها میخری؟ به من گوش کن مرا هرگاه در نزد دروازه مکتب وا میخوری احتیاط باش خب؟ گابزان مواد ترکنده رو در کجا پنهان کردی؟ اگر نگویی از دستی من با آسانی خلاص نمیشوی تو بر اینها رو نغز میدانم مرد؟ چی شد؟ رفتیم؟ الو تیار است؟ می آیم اعتراف کن یلدوز سزر را کار زده کشتنت رو قایل شو کنی؟ نه من نکشتم شاهدان هستن ابله آن زن پیش از مردن نامی تو را گفته است نمیدونم من گناهی ندارم من وقتی که اونجا رفتم او که مرده بود باز پیشتر پلیس بودهی پلیس تو رو میگوید مگر ابله یا از کار با سبب رزیلیت پیش کردم مرا رزیل میگفته که خودش رزیل است حجت هایم رو ندیدی مگر ابله تو چه خیل پلیسی چرا از کار رفتنم رو نمیدونی مگر ها چرا از کار رفتنم رو نمیدونی میپرسم نمیدونی قایل شو قایل شو قایل شو میگویم قایل شو قایل شو قایل میشوی یا نه قایل شو تیمور بیرون بیا
لبای سردار. تیمور تو چی در اکادمی نخونده ای؟ البته خوندم سردار. نه با فکرم نخونده ای. در درس بازپرسی خواب میرفتی چی؟ تو حالا هم با فکرم اساس و اصولهای بازپرسی را ناموختی. رفیق سردار. حاضر رو نظام نامه رو گیر از خود کن. ما برای هدایت راه راست اینجاییم. زود. خوب شده است سردار. جلال این چی حال است؟ چیزی نیست نجیب جان. بچه ها بعضی چیزها رو نادرست فهمیدند. اونها رو سرزنش نکن. خیر چیکار میکنی تو اینجا؟ تو یک آدمی به تقدیر کو بگو بگم من بی تقدیرم. مادر کلانم میگفتند پسرم بی طالعی گفتنی گپ نیست، لیکن معلوم می شود که هست بگم. آدمی نزدیکترینم در نزد چشمانم نابود می شود بگم. برادرم برک هلاک شده و کی میداند که کجاست. میگم من اینجا آمدم برای حیاتی نو. بله با یک جهان ارزها آمدم بیخم. میدرس اکم شهید شد. اولا باشد مادری فرزندم هم سفری حیاتم در نزد دروازه مرگ. خاموش نیست آخر بگم. با من چیزی بگو. من به تقدیر نباشم پس خوشبختی چیست آخر؟ گفتم میتوانی. از چی سبب باشد و یادم شعبه در عدن بوده که یک جای کار میکردیم اومد. یاداری شب یک جای نوبدار بودیم. خبر اومده بود کدام مست مغل کرده مردم را ناراحت میکرده است. تو رفتم مست را زخیبش دستگیر نمودی. او را به زمین خواباند. دیدی که مست خسارت بوده است. من از کجا دارم؟ اصلا هیچ نمی نوشید. رفیقانش همون روز شوخی کرده با آب مینرالیش عرق علاوه کرده اند. او نیز پرواز کرده است. چه شد بعد؟ باینگه یا خسارت باید تنگان تلخی پیدا نشد؟ تو چی ها میگویی؟ یک مو با من روبرو نشد. اما نه از او رو به زمین خواباندنم بلکه از شرمداریش. رحمتی آدمی خوب بود، آدمی با عزت بود. همون جوره های شوخی کرده اش رو خط زد، دیگر با آنها گپ نزد. چه روزها بودند. من تمام گفته هایت را گوش کردم جلال جان. از تو تنها یک چیز را میپرسم. آدمی حربی بودن را که میدانم و از سبب که تو را از پیش میشناسم تنها یک بار میپرسم. و این جنایت یگان علاقمندی داری یا نه؟ نه نجیب، همش گفتگیم برین. دادزنی های همون زن رو شنیده رفتم، اما الکی غرق خون خوابیده بود. مایلش جلال جان، تفتیش رو من خودم میبرم. نظام نامه بوده است، اصول بوده است، راهی راست بوده است. ای قاتل چی راستی چی؟
رفیق کمیسر، این خانم ادوکات شخص گمانبر شده دیروزه. الا گونگار، ادوکات جلال برسوین. حالا مهمانمون نجیب سردار پرسش میگذراند. از این حادثه یگان چیز در یادت مانده است؟ نجیب جان، بعدی با نفقه بر آمدنم خاطرم نیز خراب گشت. مخصوصا چیزهای نو را آمیختم میکنم. بعضم چیزی 20 سال پیش گذشته رو پرس به یاد میارم، لیکن دیروز چی خوردم پرس به یادم نمیآید. فهمم. اما یعنی دیشب پیش از فریاد زنی ها صداهای کشاکش آمد به گوشم. ایده‌ات رو به یاد آورده میتوانی؟ نه، تنها شنیدم. رفیق سردار، ادوکات این شخص آمد. سلام، الا گونگار، ادوکات جناب جلالم. عذر، از اداره تعیین شده؟ نه، من ادوکات مخصوصی جناب جلال. حمایت شونده هم حقوق خاموش نشستن را دارد. جلالک به شما زوراوری نمودن مگر؟ به من نگرید. اگر هنگامی پرسش به حمایت شونده هم زوراوری نموده باشد، من شما را به محکمه میکشم. نه الا، چیزی نیست. تنها یک نافهمگی خورده. جلالک، گفتگیم بر این الا، چیزی نیست. با نجیب امیر شناس کنم، پیشتر همکار و رفیقم. از شناسایی شدم. سلام. الا، تو حال یگان مشکلی نیست؟ جلالک، من از پای کاری شما هستم. با پلیس یگان معلومات دادنتان شرط نیست. مایلش الا، تو رفتن گیر. جلال جان، ادوکات شخصی داشتنت رو نمیدانستم. من هم. الپرن دفترم رو چرا دراندی؟ باز کدوم دفتر؟ خاطره هایم این رو بین؟ چیکار کرده ایستاده‌ای؟ بازی دارم. اصلا تو چیکار کرده ایستاده‌ای؟ چیزای شخصی هم رو میرسی و اینش بس نبوده باز دفتر خاطره رو دراندی. باز صحیفه از همه مهمش رو. من نکردم اپا. نه قسم نخور. او قسم میخورم. قسم نخور، باور نمیکنم. اپا گپ نزن. انا این عکس‌هایی که از جای حادثه برداشته شد. اشتباری که میبینید فرش پر از داغ خون است. نیازی همان پای در کجا بود؟ از درون حاجتخانه سر میشد تا بیرون میبرآمد. تفتیش کردید؟ پروکورور لازم ندانست. این پای ها از کیان؟ نیازی برایش یک تشخیص آماده است. خوب سردار، اصلهایش در کامپیوتری من هست. شد، میتوانی روی. ای کنی جونکم، کنی فوتیه کم، کنی یک تو یکم کشو دهونت رو. ای حضور میکفم که روز نمیخورد این کودک، خب هم نمیکند. چیکار میکنی؟ شکمش باد داشتگیست. نه بود از کجا؟ 2 ساعت از لولو میکنیم. چیزی نکرده از بود از کجا؟ اگر خواهید به من دهید من یک سنجم چی؟ وای چیکار کنیم؟ چه باپام یگان چی گوید؟ وقتی کامپیوتر بازی کردنم خلال میرسونم. باید خلال رسوند. کمتر درس هم تیار کن. درسایم رو کردم، بخیلی میکنم. حاضر با تو بند شده نمیتوانم. بینتون چیزی باشد خودتون حل کنید. گیر جونکم گیر. اوف، مثل تو میجری به یک دیگر خلال میرسونند. جونکی من کنی دهونت رو کشو. نمیخورد این کودک. اپا من هم یک بینم میشود. کنی تو یک بار گیر؟ بیار. آهسته انا همین خیل. انا آهسته. جای حادثه را به نمار گرفتن؟ امروز یکشنبه کو، شاید مسئول نآمده باشد. وای سردار مقتول یعنی زنی مردگی درباره شخص گمانبر همیشه شکایت میکرده است.
از آن که ناراحت میکرده است. حتی یک چند بار در بازار داد و وای برداشته است، زوری میکند گفته. بعد یعنی یکی از شبهه های مهم درباره گمانبر همین است. گمانبر جلال برسیوین مقتول را تجاوز میکرده است. غیبت و سفسطه یا تهمت نبودنش از کجا میدونید؟ یعنی مقتول یک بار به شعبه ملیسا شکایت کرده است. خیرش همین قدر سردار؟ این زن در اینجا چی کار میکرد؟ در کدام یک دکان فروشنده بوده است. همان روز در آبرو بسیار شده است. صورتهای پیشنهاد شده گواهند که پیش از آنها کسی در آمده نمیتوانست، حتی ما نیست. یعنی این ایزی پایها پروکورور و پلیس نامده پیشتر نیست بوده. سلام. و علیکم سلام. رانا، تو کبوترهای خورده خبر رسانک داری مگر؟ یک زاغی دارم، لیکن خبر رسون به حساب نمی رود. تنها زاغی یک رو. تو آدم شناس هستی. گواهی دیل یگون پیشروی هست؟ هست. اینجا چیست؟ نمیدانم سردار. نبای عاجل است. خوب میلش حاضر می آیم. می رویم. جناب مدیر عاجلاً به مجلس یک می‌زنم. هنرپا ممکن است به دیگر حجره گذرم. برای چی؟ حلیمه به حجره نوربانو گذاریم. هنی بیا بیا بیا. نوربانو تو بیرون برو. نوربانو گوشی ها را که ماندی نمیشنوی؟ بیا بیرون برای. رفتیم دخترم. رفتیم. انا فوتی هم آرام شد. انا دفتری من. ایویه همون رو از گوشت گیر ترسوندی. او چه باوریم نمیاد. دفترم رو شما درونده. چه خیلی دفتر نوربانو؟ اوف شما درونده. آخر اینجا طرز خوراکپزی بود. ها ویرا اختای اوستا طرز خوراک رو میگفت. من هم سروسی موار کنده گرفتم. ای از کجا میدونم نوربانو؟ اوف. اپا التماس کامپیوترم رو نرست. بازی رو قریب با اوخی رسوندم. این چی؟ شکلادی دوست داشتد. درونش قلمفور موندگیستی. نه ما رو ببخشد برین. تو رو به اساس عیبدار نمودم. دفترم رو مادرم درونده است. خیر آشتی؟ با مزه.
سیر شد؟ سیر که شد خوابش هم آمد. اوه چه مجلس بود. خوش نیازت را گوش میکنم. پای ها را تفتیش کردم. پای افزاری حجم 40-41 میپوشد. 60 کیلو وزن دارد. میان خط. مهمش چی؟ با پای پاها دقت کنید فرق میکنند. بله من حس کردم. چه گویم کمی به ترتیب. بله سردار. در وزن راهرویش یک بی‌ربطی است. یعنی پای چپش یا شل یا لنگ است. یعنی شخصی زخم دیده. بله. ایسا از حاجتخانه آغاز میفتنم که نه؟ چلی که من میدانم جلال یا 44 یا 45 حجم میپوشد. لنگ پنگ نیست. اینجا چیزی دیگری هست. احتمالیتی است که پای افزالها را یگان زن دیگری پوشیده باشد. چرا میپرسید؟ هر احتمالیت را فکر کردن لازم. ای کودک بیدار نشود. کمی پیش خوابش برد. غذای کودکان نخورد؟ خوراک کودکان را نخورد لیکن گیره را بس کرد. رفیق سرکمیسر به دستتون یگون چیز شد؟ نه چیزی نیست. اگر غذا نخورده باشد پس چیکار کردید؟ به فکرم کودک دایه‌دار شد. شیرش تمام شده است. برایش شیر بیار. رفیق سرکمیسر شیر برای کودک. ایگید نوزان چه خیل شد؟ با اجازت شما من میروم. خوش اینجا چیست؟ انباری چیز چاره رفیق سردار. جایی که فراشان اشیا و لوازمات‌هایشان را نگاه می‌دارند. در اینجا چند فراش کار میکنند؟ والا بعضی ها را از کار گرفته دیگرها را به کار قبول میکنند. کار آنقدر پسندیده نیست. مشکل است البته. درایید.
نیازی. بله سردار. بین. حالات جنایت را یافتیم. تو پای انگشتانی در بالای کار و در انبار بوده رو گیر. خوب سردار. شامی صادر شدن جنایت بازار محکم بود؟ بله، در بیانات نیز گفته بودم زمستان بازار ساعت 7 بسته است. تنها بعضی دکان‌ها برای حساب کتاب میمانند. مشتری قبول نمی‌کنند. یعنی دروازه بیرونی بازار محکم بود؟ البته. اینطور باشد جنایتکار از تریزه درون گریخت. نیازی، از تریزه نیز نمونه پای انگشت‌ها رو گیر. باشه سردار. لابای؟ نجیب سردار. کی؟ این من الا خانم. الا خانم، بفرمایید. نجیب سردار، با همکاران شخصی در دکان سومکا فروشی مردگی صحبت کردم. بچه‌های ما نیز واخورده بودند. و من یک معلومات عجیبی پیدا نمودم. نمیدونم کارمندان شما این را پی برده باشند. گوش میکنم. با این جانان دختری صحبت کردند. گفت که یک شخصی میونه قده که نه آنقدر آدمی خوب مینمود، بعضا به دکان آمده یلدوز را ناراحت میکرد. حتی یک روز پیش از واقعه نیز آمده بوده. بس است. بیزار شدم از این کارها. به یگان ویرانکاری این آدم شاهد نشدم. چرا تهمت کنم؟ کاردار نشو. تنها گفتگیم را میکنی. رفته به میلیسیا شکایت میکنی که تو را تجاوز کرد. فهمیدی؟ نماشد چی کار کردنم را میدانی. مایلش. آن آدم لنگیده برآمده است میکل؟ بله، دختر همین خیلی بود. برای چی؟ به سرتون چی فکر آمد؟ این دختر شخصی گفتگیت را میشناخته است؟ نه، تنها درباره یلدوز یعنی مرده بودنش را میاندیشد. بعضا به دکان می آمده است. در آمدی گپ. هفته آخر در اونجا کار کردنش را نیز دیده است. فرار شده. الو خدای توبه، خاموش کرد. رفیق سردار، در اینجا کارم تمام شد. با من یک ساعت دیگر اجازت میدهید؟ سلامت باشید. علیکم سلام. شیرینا. سردارمون سلام گفتند. اوه جناب نجیب بین اینقدر کاروبار سلام میفرستاده هستند؟ چی گویم؟ علیکم سلام. حلیمه، یگان مشکلی داری؟ بیمار هستی؟ نه، بیمار نیستم. کارهای هر روزه. درو. سردار، خونی در کار بوده از مقتول بوده است. ایزی انگشتا به صدری لنگ منصوب است. نامی اصلیش جلال آزن. جلال؟ بله سردار. اکنون فهمو. تویی بیا. در بیانات داده شده چی گفت آواز فریاد مقتول گذشته است؟ درستی بیانات را دیده میبرایم، اما شاهد نکن جلال از جلال بر این آوازها را شنیده است. یعنی نام جلال گذشته نشانیق است؟ بله سردار. به همین هم دلیلی از همه مهم آید شخصی گمانبر شده از همینجاست. خطا میکنی. زود درباره همین آدم امر دستکشی را برآورید. جلال آزن، نام کوچکی صدری لنگ. من به گفتگوی گمانبر میروم. لیکن سردار، گمانبر شده جلال برسوین یعنی شخص دستگیر شده کمی پیش از جانب پروکراتور به دادگاه نوبادار روانه شد. با فکرم دستگیر شده تا سفید کرده شدن به حبس گرفته شد. چی؟ لابای. شنیدید نجیب سردار؟ بله الا خانم.
الا خانم مرا چرا خبردار نکردید؟ به شما تلفنی گفتنی بودم که خاموش کردید. به این هم وقتی که به شما زنگ زدم در پروکراتور بودم. به شما یک چیز دیگری گفتنی بودم. لیکن حاضر سرم چنان گرنگ است که سود هنوز آلات جنایت رو نیفته چخیل امر دستگیر کنی رو میبرارد نمیفهمم. سببش به حد شبهناک نبودن جلالکه هم است. چرا؟ با سبب از حد زیاد عصبی بودنش از پلیس به نفقه گسیل شدنش را میدونستید. تفصیلاتش رو نمیدانم لیکن خبردارم البته. جلال در بسیار کارها قطعی سیر برین است. اولین جزا گرفتنش را میدونستید هنگام پلیس بودنش 1 سال از کار دور کرده شد. نه نمیدونستم. بعد از در یک جای کار کردنمان شدگیست. چندین سال پیش خیالم نیمه سالهای 90 جلالکه یک جوان تروریست بمبدار رو دستگیر کرده است. جوان تروریست در کجا پنهان کردن جای بمب رو نگفته در جاش استادگری میکند. در حجره پرسش جلالکه کمی زیادی به کار میبرد و او را مجبور میکند که جای بمب را نشان دهد، زیرا که وقت به نهایت تنگ بوده، حیات 10 نفر آدمان زیر خطر بود. جوانی جانسخت جلالکه را به غضب می آورد و به چیزی نگاه نکرده جای بمب را نمیگوید و هر چی شده باشد همان روز می شود. جوانی تروری سکته دل داشته است و از هیجان زیاد در جایش جان داده است و بعد سودبازی های زیاد گرفتاری سکته دل بودنی آن جوان معلوم شده است. اما با این نگاه نکرده جلالکه را با مهلت 1 سال از کار دور میکنند. از این بدترش چیز میدونید؟ چی شده است؟ از ترکیش بمب 6 کس به هلاکت میرسد. تقریبا رسو 1 ساعت بعد از پرسش جلالکه برای آن جوان تروریست و هم برای آن 6 نفری هلاک شده خود را هیچگاه بخشیده نتوانست. یک چیز میپرسم، درباره جلال اینقدر چیزها را از کجا میدونید؟ من ادوکاتش. لابایرانو درباره گمانبر پلیس پیشتر جلال برسوین یک چیز مهمی یافتم رفیق سردار. چیست؟ خواهر به شما یک سرولای میدهم در اونجا ما میخوریم. گوش دارم. کیتفت چه خیلی است؟ از تو همچون یک خاطره نگاهش دارم. مرا ببخش. پروا نکن. تو وظیفت را اجرا کردی. هم یک نافهمی به میان آمد. چخیلی که در تمام آیله داری من میشد. درموش. نه، برای عیبدار کنی نگفتم. برعکس عیبدار منم. همیشه یگان کمبودیت را میکفتم، دوغ میزدم، دست میبرداشتم. تو باشی به من ظالم طاقت میکردی. برای جدا شوی به سود مراجعت نمودی؟ عریضه هم این کار را باید زودتر خاتمه دهیم. نه به تو و نه به فرزندمان سزاوار نیستم. فرزندمان برای این را شنیدنت باید حبس می شدم. همی خیلی؟ خیره وکنانه. این باخری آخری نمان باشد. مرا با بخش گفتن نمی توانم، زیرا به این را گفتن رویم نمی شود. اگر یگان روز از دلت گذرد مرا ببخش، اگر نگذرد هم
архиви рӯзномаҳоро дида баромадам. мақсади асосиам пайдо кардани маълумот дар бораи он ки чаро ҷалол берсевен ки полиси пешқадам буд пешакӣ ба нафақа гусел карда шуд. зеро аз вазорати амният дар ин хусус ягон маълумоте гирифта натавонистам. ҳач ёфтӣ? маълумот дар бораи таркиши бомба ва ҳалокати якчанд нафар. ана лавҳаи яке аз рӯзномаҳоро нусхабардорӣ кардам. омадем. ана ҳамон хона. ташаккур сардор. بیشرمро فریب دادم. جوانی خوب و بی‌ضرر بود اما فریب دادم. منو بدافتید. خالاجان آرام شوید. پسرتون سکته دل داشته است. وای وقت خوجینم زنده بود. به همین هم بچه‌م دل کسل داشت. در نزد همون پلیس سکته دل شد. خوجینم نزد پلیس رفت جبران پولی خواست. دعوا کرد پول گرفت. اما وای پول نصیبش نکرد. رفت به قمار باید و جبران پولی پسرش را. پلیس یگان عیب نداشت. دخترها از خردسالیش میگفتند که اگر تا 30 سالگیش بزید خیلی خوب. حلیما؟ رفیق سردار. خوب داری دارو میخوریم. تو باشید رفیق سردار. جلال با شناساییمون چند وقت شد؟ قریب 20 سال. باز 2 سال دیگر در یک جایگی نوباداری کردیم. اما درباره تو بسیار چیزهای نمیدانستگیم بوده است. همین مسئله جوان بمب ماندگی چی شد؟ اونقدر چیزی برای نقل نیست. در دستم یک جوان در بیرون گوشت 6 کس به هلاکت رسید. با او مسحی دیل کرده میخوندی؟ برای خلاص کردن کوشش کردی هرچنده که او تروریست بود. وظیفه ما کشتن نیست که نجیب جان. زنده ماندن است. ترسی من از آن جوان نبود که از بمب ماندگیش بود. از شخصانی که زیر خطر بودند. لیکن نشد. تقدیر. افسوس که از دستم چیزی ناومد. در مسئله پرونده تو پیشروی شد. در بالای آلات جنایت خونی زنی کشته شده یافت شد. جنایتکار با نام صدری لنگ مشهور بوده است. جلال زن؟ او را میشناسی؟ او را من به حبس گرفته بودم. جلالی لنگ یا صدری لنگ میگویندش. آدم هیله‌گر. یعنی تو را میشناخت؟ چه خیلی نمیشناخت. حتی او را 1-2 بار در بازار دیده بودم. به هر حال مانند کرده بودم آنگاه. اما معلوم شود که او بوده است. من در بازار شبانه کار میکنم. یک کس را پرسیدم فراش است. گفت 1 هفته است که روزانه میآید. خیلی حیران شدم. عجیب. یعنی فراش؟ بله شاید. جلال من و تو دوستیم میخوندی؟ البته. پس تو یک چیزی میپرسم اما شخصی است. ممکن مسئله است که خوشت نآید. لیکن پرسیدنم لازم. با سبب عصبانیت زیاد با نفقه برآوردند. این عصبانیت تو کی پیدا شد؟ بیماری کسبی نجیب جان. یعنی چه خیل؟
13 سال قبل. پلیس! جنایت‌های غیر اخلاقی را می‌دیدم. یک خبری فحوش آمد. به یک خانه رفتیم. کسی را در یک حجره همون دستگیر کردیم. آدم رو دستگیر کردیم و بعد حجره های خانه رو کفت و کاب نمودیم. یگان زنی هست گفته میدونی که قریب بود که از حجره برایم. ناگهان آوازی شنیدم. آواز گریه. آواز از جیوان می آمد. درش را گشودم. و در جیوان دخترچه‌ای رو دیدم. تقریباً 12-15 ساله بود. زود کشوید. حادثه آشکار بود. وی آدمی بیناموسی در درون بوده. پدری دختر بود و همون دختری خردکک را میفروخته است. نجیب جان. بعد از دختر رو به ماشین مونده مسئله رو فهمیدنم. راست به خانه در اومدم. پلید کودک خود را به چه حال افکندی؟ چرا به او دست برداشتم؟ شاید خواست خدا بود. سبیل، نامرد، رزیل، مردار. حیوان، نابکار، حیوان بشرم، حیوان بشرم. آدم بیهوش بود. به من باشد پرونده جنایی گشادند. پیش از این هم با سبب جوانی با من موندگی در دفتر اعمالم سیاهی پیدا شده بود. آنها مرا از کار خارج کردند. به این هم چیزی دیگری از دستشان نمی آمد و به نفقه برآوردند. بعد از کار بر اومدنم بیکار موندم. به زنم دست می برداشتگی شدم. کودک‌ها رو نیز می زدم. به زمین زنم بسیار طاقت کردن نتوانست. از من جدا شد. بعدی جدا شوی هوشم به جایش آمد. به نزد دکتری عصب رفتم. از همان وقت است که دارو میخورم. بعد به نمازخانی سر کردم. کار یافتم. در حیاتم یک پایان روی شد. یعنی بعد همین واقعه روی داد. الله که عصبی گفته نام برآوردیم. خیر می شود. کسی را دور کرده نمیتوانم. بعد از دستگیر شویم داروهایم را خورده نمیتوانم. برای همین هم کمی عصبانیم. خفه نشو. استغفرالله. من خیزم. لیکن پیش از خیستن یک چیزی را میپرسم. چی را؟ و دختره که خورد چی شد؟ همون دختره که خلاص کرده. به خانه کودکان فرستادن. چه خیلی که میدونم ادوکاتی پیش قدم شده است. سلام، ایدگونگار، ادوکات جناب جلالم. حضور، از ادارت هایش؟ نه، من ادوکات مخصوصی جناب جلال. حمایت شوندم حقوق همش نشستن را دارد. یک چیز میپرسم. درباره جلال اینقدر چیزها از کجا میدونید؟ من ادوکاتش. سببش بی‌حد شبهناک نبودن جلالک است. چرا؟ با سبب از حد زیاد عصبی بودنش از پلیس به نفقه گسیل شدنش را میدونستید. اکنون همش فهمم. او جلال جان، ما رو تمام کردی. انشالله از اینجا میبروی. خواطر نشو. این بچه چیکار کرده شده باشد؟ الو، یگید. این چی آواز؟ تو در کجایی؟ در کجا؟
تو مرا خواطر ساختی. دستت چخیل شد؟ دستم رو میسنجم سردارم. خیل چخیل؟ چیزی نیست سردارم. امروز بنوز خبرداری در آمده بودم. یک عکسی حجتی هم بود. از رنگش یک تا برآورده کلان کردم. تو چه ها میگویی؟ چخیل روز خبرداری؟ تو از سرت این فکرها را دور کن. برای به خود نفرت کردن حق نداری. بر تو از سرت فکر کثافتی را. چشم آدم برای خوبی ها را دیدن آفریده شده است و همان حادثه ها همین خیل نظر کنی. همه چیز را کش دیده کثافت گفته میشینی و در آخر دلت خنک شده از خود نیز نفرت پیدا میکنی. حاضر زود به خانه را دم گیر. کنی چشمم نبینه تو را. دارو. سردار، دو خبر دارم. یک ساعت پیش خبری پنهان آمده است. در بازار اوگور نام پاسبان را مرده یافتند. ای خدا. بله، امروز شخصی به ما حادثه را نقل کرده. شاهدی که آن را دیده است. حالا جلال در درون است. این جنایت رو صادر نکرده است. خبر دوم چیست؟ همین آدم صدری لنگ جلال آزم از روی یک خبر دستگیر شده است در نزدیکی بازار. در حجره پایان لباسهایش خونالود قاتل پاسبان بر این می نماید. کنی بینیم چی؟ بله، من کشتم. بس است. بیزار شدم از این کارها. به یگان ویرانکاری این آدم شاهد نشدم. چرا تهمت کنم؟ کاردار نشو. تنها گفتگیم را میکنی. رفته به میلیسیا شکایت میکنی که تو را تجاوز کرد. فهمیدی؟ نباشد چی کار کردنم را میدانی. مایلش. و جلال کمیسر نفرت داشتم. من از یاد نمیبرارم. در محبس خانه تنها با آرزوی انتقام میزیستم. بعد فراد پیش را یافتم. اول با او تهمت کردم. مقصدم جلال کمیسر را نیز بحث گرفتار کردن بود. کوتاه کن. جنایت را چه صادر نمودی؟ یلدوز گفته‌هایم را گوش نمیکرد. همیشه راستکار بودن جلال را تکرار میکرد. دیگر او را تهمت نمیکنم گفت. سرم ویران شد. همانجا کار زدمش. فریاد برداشت. جلال نکن. در انبار را چخیل شدی؟ ما رو باهی پیریم. کلید را به دست آوردن دو کره دو و بازار همچو فراش با مدت یک هفته به کار در آمدم. بعد از ترزه انبار گرفتی. چرا از در نبر آمدی؟ دقت را جلب کرده میتوانست. باید زیرکی میکردم لیکن خطا کردم خیالم. شما بر اینها خطا میکنید که ما شما را دستگیر میکنیم. به همین هم حتما خطا میکنید. پاسبان را چی؟ او را نیستی کشتی همین خیلی؟ وقتی که از تو شنیدم دیوانه شدم. دیوانه شدی؟ من هم دیوانه شده استودم. تو را کشم چی؟ تو کشته نمیتوانی. برای چی بوده است؟ تو مثل ما نیستی. تو پالیسی. برید. یعنی شخص به همش قایل شد. تنها قایل شوی نیه. در دست حالات جنایت صادر کنی و باز دلیل های زیادی دیگری نیز داریم. اوه خدایا شکر. بخشش عذر میخواهم. آنقدر کار داد نمی نمایم؟ نه استغفرالله.
баъзе ҳиссиётҳо ногаҳон ба пеш меоянд. ҷалолакаро дӯст медорам. ба дӯст доштан меарзад. акаи ҳақиқӣ бар ин, ҳатто падарам бар ин. ё рафиқ Сардор хабарҳои телевизионро дидед магар? бахайр аст? тамошобинони муҳтарам, дар боми плазаи Паландакин шахсе ки ҳанӯз ки буданаш маълум нест нишастааст. Yigit! ҳоло ӯро дар навор дида наметавонем. ана гурӯҳи наҷот ҳам омад. ба фикрамон, аввал шахси дар боло бударо розӣ мекунонанд. алло, ҷаноби Йигит. лабай. афсӯс, ҳамсаратонро аз даст додем. Yigit! шумоед, муҳтарам сардор. Худро ба даст гир. Ором шав. чиҳо мегӯед, сардорам? ба ман нигар. ҳаёт қиматнок аст, армуғонест, ки ба мо дода шудааст. мо онро барбод дода наметавонем. акнун фаҳмидам, сардорам. шумо фикр кардед ки ман ягон худкушӣ мекунам магар? ман вай дафтарро аз ҳама охир вақте ки бо шумо суҳбат карда будам маҳкам кардам. акнун дар сарам фикрҳои бетолаӣ нест. ман танҳо барои ҳавои тоза гирифтан ба иҷо баромадам. баландиҳоро дӯст медорам. нӯшидагӣ нестӣ? чӣ хел нӯшидан, сардорам? дар ҳаётам бадаҳонам нагирифтаам. носо мурдааст. فاتحم یتیمان سردارم. هنوز چیلش نبرآمده یتیمان سردارم. حامیان فیلم در مرکز پرودیوسری همصدا از ترکی و تاجیکی گردانیده شد. کارگردان ها دولت عبیدالله و غیور اشهر، کارگردان آواز و تنظیمگر فرخی عبدالرحمن، ترجمان ها نسیم جان تومن و اکمل احسان، محرر غیور اشهر، پرودیوسر کامل جان سفر. بنقش ها آواز داده فیروز عمر، نسای محمد جان، عاطف قادر، ملاحت عبدالله، محمدی میرزا علی، دولت عبیدالله، ملاحت کمال، زهرای حیدر، ناصر حسن، مستوره آرتل، موجوده رجب، شهرت رحمت الله، علیشیر عادلان، مهرانگیز و فرقان. پایان قسم ششم.